سلام دوستای عزیز، دوباره خوش آمدید. امید که سر حال باشین. We should be healthy and wealthy. مستقیم میریم سر درس خود. در درس قبلی ما خوانده بودیم که اگر شما تازه وارد هستین برای انگلیسی آموختن، پس شما باید چه کار بکنین؟ word یاد بگیرین. حال امروز صحبت میکنیم که how we can put these words together to make a sentence. امروز ما صحبت میکنیم که چطور او کلمات با هم یک جایی بسازیم تا یک جمله تشکیل بشه. Before we start about making a sentence, let's talk about what subject, verb and object. قبل از اینکه ما بریم سر جمله سازی صحبت بکنیم، خوب است که راجع به فاعل، فعل و مفعول صحبت بکنیم. So what subject؟ فاعل چیست؟ Subject is a person or thing that we talk about it. فاعل شخصی و شیء است که در مورد از اون ما صحبت میکنیم. مثال They are in the yard. آنها در حولی هستند. راجع به کی صحبت کردیم؟ راجع به آنها. They. پس they فاعل شدن. So we have the second definition for subject. ما یک تعریف دیگه به subject داریم. Subject is the doer of an action. فاعل انجام دهنده عمل است. مثال احمد beats علی. احمد علی رو لط میکند. فاعل کی است؟ کار کی انجام داد؟ قطعا احمد انجام داد. بنابراین احمد فاعل است. We always use subjects at the beginning of the sentence. همیشه فاعل ها رو در اول جمله نوشته میکنیم و یا فاعل را. So let's jump to the verb. Verb چی است؟ فعل. Verb is a word which shows what action is done by subject. فعل کلمه است که نشان میدهد که چی کار توسط فاعل انجام میشه. به طور مثال آنها نان میخورند. یا یک اگزمپل انگلیسی میگیم They eat breakfast. آنها صبحانه میخورند یا آنها صبحانه میخورند. کلمه میخورند اینجا آمده و نشان داد که صبحانه را آنها چی کار میکنند. They eat breakfast. eat نشان داد که they چی کار انجام داد بالای breakfast. We always use verb after subject. ما همیشه verb بعد subject استفاده میکنیم. دیگر کلمه که ما باید بفهمیم was object. What's object? Object always receives the action. Object همیشه عمل با خود میگیره. عمل بالایش انجام میشه. ماننده ما یک اگزمپل داریم احمد بیتس علی. احمد علی را لط میکند. کار بالای چی انجام شد؟ بالای علی. پس علی مفعول است. So when we put these words together we can make a simple sentence. زمانی که ما اینا رو با هم یک جای بسازیم تبدیل میشه به یک جمله ساده. Subject, verb, complement. Subject, verb, object. اینها رو با هم یک جای میکنیم تبدیل میشه به جمله ساده. So the next lessons we're going to talk about some very essential idioms that are very necessary to know. درسی بعدی انشاءالله ما صحبت خواهیم کرد در مورد خیلی اصطلاحات ضروری در زبان انگلیسی. So if you are new, please subscribe our channel and click the little bell to receive our notification. Bye.